بسم الله الرحمن الرحیم. امروز درباره مارگ سافتور باز میکنیم که ما چگونه او را به خاطر مالیات جور کنیم. مثلا پروشات ما 1,00,000 است، ما او را 70% 50% پایین بیاریم دیگه. او را چی کنیم؟ پایین بیاریم و به خاطر مالیات. اگر او پروشات ما بالا باشه دیگه مالیات ما مثلا چی میشه؟ بالا میه دیگه. من اینجا پیش من کمپانی سافتور باز میکنم به نام ABC. یک کمپانی دارم. اینجا پروشات زی توتال پروشات زی اول میبینیم. اینجا ببینیم میم توتال پروشات این سافتور اصلی ماست، درست است. آل تایم انتخاب میکنم، اکسپت میکنم. توتال پروشات ما 32,600 روپه توتال پروشات ماست. این اسکیپ میکنم. اگر این ما فرض مثال در یک روز ما پروشات کردیم، اگر این یک ماه شوه باز یک ماه شاید 5 لک شو، 4 لک شو، 2 لک شو دیگه. اینجا باز مالیات سر ما زیاد میاد دیگه. ما ایرا چی میکنم؟ 50% ما ایرا از بین میبرم پروشات خدا. 50% کم میکنم. ایرا 50% ما کم میکنم، یعنی طرفای 15-16 هزار روپا باید پروشات ما توتال شو دیگه. ایرا هر چقدر که شما میخوای 50%، 60%، 40%، 70%، 80% کم کده میتون دیگه. چی باید کنیم؟ اگزیت میکنیم. اول از این کمپانی خود یک بیکاپ میگیریم، انتر میکنیم. این کمپانی اصلی ماست. یک بیکاپ ش میگیریم، میایم بیکاپ فاینانشال ایار انتر. اینجا در دسکتاپ بیکاپ میگیریم. اینجا افزار اگه بزنیم دسکتاپ انتخاب ما در دسکتاپ انتخاب است، انتر میکنیم. ایرا یس میگیم، انتر بیکاپ سیستم میره. بعد از او اینجا اگه ببینیم بیکاپ پیش ما هست. این سافتور اصلی ما نامش یک تغییر میدیم. صحیح؟ ایرا F3 میکنیم. اینجا چی میتیم؟ فرض مثال به خاطر تکس است. هر چی که شما میتین یک تغییرات میارین، اگه او را ما ریستور کنیم دیگه دمی ریستور میشه. ما میگیم که دایی ریستور نشه، جدا جور شه دیگه. نامش یک تغییرات میاریم. صحیح؟ ما ایرا تکس کردم، کنترل W سیف شد. پس انتر میکنم. که انتر میکنم اینجا میم در ریستور بیکاپ انتر. اینجا دایرکتری انتخاب میکنم. در کجاست پیش ما بیکاپ پورا انتخاب میکنم. دسکتاپ اوکی، یعنی بیکاپ است. ایرا سلکت میگم و از اینجا هم سلکت. چی میشه؟ ریستور را کلیک میکنم و اینجا ریستور میشه دیگه. اینجا پیش ما چی میشه؟ دو کمپانی میشه. یک سکیپ کنم، دو کمپانی شد. اینی هم کمپانی اصلی ما و اینی هم به خاطر مالیات. اینجا زیاد متوجه باشین اگر شما 2 فاینانشال ایر بود، 3 فاینانشال ایر بود، 4 فاینانشال ایر بود دیگه او را همه قسم اول بیکاپ میگیری که جداگانه باید سابقت خراب نشه. الفی شما یک بیکاپ بود، بازی خاطر مامی اصلی را گرفتم به خاطر تکس انتخاب کردیم. اگر او قسم باز میکنی ایرا اصلیش میگیری، پس ایرا بنام تکس میکنی که ریستور کردیم. ایرا هم میگیری بنام فرض مثال تی میکنی، تکس میکنی و اینی اصلی کس F3 میکنی را، پس نامش تغییر میدی دیگه، مشکل نیست. اگر یک فاینانشال ایر میکردی این حالی اصلی شد و این هم به خاطر تکس ما انتخاب میکنیم. دایی لاگن میشه. نو یا چنج مشکل نداره، اسکیپ میکنم. اینجا حالی من پروشات زیرا میبینم. آل اکسپت پروشات رو ببینید همون 32,600. حالی را ما 50% کم میکنم، اسکیپ میکنم. میایم در کجا؟ در ریپورت اکاونت ریپورت، منیجمنت ریپورت، یوتیلیتی، مولتی ادیت. بعد از مولتی ادیت میم مولتی چنج ان اول بیل انتر میکنم. ایرا اینجا اگه سل بود سل انتخاب میکنیم، اگه هول سل بود او را انتخاب میکنیم. ریتیل انتخاب میکنیم، یا اگه باد بود باد. اگه پرچون بود دیگه بادش انتخاب میکنیم که هم سل به هم هول سل یا ریتیلر دوش به. اگه عمده بود دیگه تنها سل مشکل نداره. اینجا هم ای را میزنیم آل تایم، چقدر پروشات شده باشه کلش انتر. اینجا هم چی میکنیم؟ آل انتخاب میکنیم، مستقیم اکسپت میکنیم. وقتی اکسپت کردیم مکمل بلای ما ای خو از یک روز است. اگر 2 روز هم باش، 1 سال هم باش، مکمل بلای تا اینجا چی میشه؟ لود میشه. اینجا باید به خاطر انتخاب شدن چی بون؟ شیفت 8 مکمل سلکت شد. در این ساحه کلش سلکت شدن. بعد از او F6 اینجا پوینتر ببینین
F6 انتخاب میکنیم. در اینجا پس F6 پرس میکنیم. این صفحه میده. این صفحه که داد اینجا میم ده change bill discount. ما ده چی میکنم؟ bill discount میتم. انتر میکنم. خب اینجا برای ما میگه bill discount off in control room. صحیح؟ دیگه اینجا از ما چی است؟ bill discountش آف است. من ده اینجا کنترل روم اگر شما این مسیج داد باز بری، اگر نداد بازو پروسش بعدین برتون میگم. من اینجا چی میکنم؟ bill discount. bill discount شاین اولش هم وای میکنیم، دویمش چی میکنیم؟ بی میکنیم و اینش هم میگیریم بی. صحیح شد؟ بیل دیسکاونت ما فال میشه. دیگه میبینیم کالی فال شده یا نه. ریپورت، منیجمنت ریپورت، یوتیلیتی، مولتی ادیت. دوباره میم دا مولتی چنج این اول بیل. انتر. اینجا ما قسم ست اپ میکنیم، قسمی که سابق بود اکسپت میکنیم. شیفت 8 سلکت میشه و F6 میزنیم. F6 که زدیم میبینی این صفحه میده. اگر شما بیل دیسکاونت فال بود این صفحه مستقیم برات میده. اگر فال نبود اون مسیج داد باید بیل دیسکاونت تا فال کنی. میم در کجا؟ در چنج بیل دیسکاونت انتر میکنیم. میبینی این صفحه داد. اگر فال باشه مستقیم این صفحه میده. اگر فال نباشه اون مسیج میده. اینجا چند فیصد دیسکاونت؟ من میگم 50%. اگر تو میگی 70%، 80%، هر چقدر تو میخوای بیل دیسکاونت دادم. مکمل اون پروشات تا 80%، 50%، هر چقدر که میخوای پایین میاره. ما اینجا 50% گفتم. 50% اوجا دادم. اینجا تایپ شور SURE. این بلای مرا مکمل چی میشه؟ 50% پایین میاره. اسکیپ میگم. حالا اگه اینجا ببینم در ریپورت سیل بوک آل تایم اینجا پروشات خدا ببینین، میبینین 16300 شده. پیش که بود 32600 بود. حالی 50%ش کم کرده 16300. دیگه ای را به شما با خاطر مالیات استفاده کرده میده. و اصلی تان خامو پروشات که میکنین در اصلی وقتی مالیات بخش مالیات آمد دیگه این سافتور برش نشان داده میده و پیش از اوش آماده کنین. دیگه از اینجا باز راپورش نشان میده. یک ماه پروشاتش میبینی یا سال میبینی مستقیم سافتور بر نشان میده. دیگه ای بود بخش مالیات که ما چگونه سافتور به خاطر مالیات آماده کنیم. دیگه از این هم استفاده کرده میتونیم. شکر.